वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा آقای دکتر مامانم چطوره؟ حالشون خیلی خوب نیست. مامانمو نجات بدین آقای دکتر، لطفا نجاتش بدین. ببینین ما تلاش خودمونو میکنیم ولی حمله قلبی خطرناکی داشتن. من میتونم ببینمش؟ حالا ایشون تو ICU هستن و بیهوش. شما دعا کنین ما هم تلاشمونو میکنیم. تمنا جون گریه نکنین، حالشون خوب میشه. بیلو اگه مامانم چیزیش بشه منم زنده نمیمونم. مامانتون هیچیش نمیشه، دکتر که بهتون گفت شما دعا کنین انشالله خوب میشه. بیاین اینجا بشین. آره خوب میشه. باید به مامان زنگ بزنم، اون اگه بیاد میتونه مراقب تمنا جون باشه، ولی اگه یه اتفاقی بر عمه بیفته چی؟ تمنا جون من الان میام. ببینم علی آقا هستن؟ آره هستن. میخوام ببینمش. بفرمایید. الو مامان. پسرم بیلو تو چطوری؟ مامانت کلا فراموش کردی؟ عجبا مامان، مگه میتونم فراموشت کنم؟ تو خودت بهم گفته بودی که حواسم به این باشه که چطور دارای مینا رو تصاحب کنم. خب حالا چی کار کردی؟ مامان تو اصلا نگران نباش. چطور نگران نباشم پسرم؟ بدون تو زندگی کردن واسم خیلی سخت شده بیلو. مامان گوش کن، فعلا یه چیز خیلی مهم باید بهت بگم. ها؟ چه چیز مهمیه؟ مامان مربوط میشه به عمه شایسته. آره آبجی شایسته باز چی کار کرده؟ نه مامان اون کاری نکرده. عمه حالش خیلی بده، ما الان بیمارستانیم. خب بیمارستانه، حالا من چی کار کنم؟ وای مامان این چه حرفیه که میزنی؟ اون مادر زنمه، تو نمیخوای بیای عیادتش؟ اوه آفرین، خیلی به فکر مادر زنتی. اون زمان که اون زنت منو از خونه بیرون انداخته بود آبجی شایسته کجا بود؟ یه بار نیومد بهمون سر بزنه. خب مامان داری درست میگی، اما اگر نداریم. من با اون آدما هیچ رابطه و نسبتی ندارم. به درک که میخوان بمیرن یا زنده بمونن. اگه به من باشه که درجا کاری میکنم تو مینا رو زودتر طلاق بدی. مامان اینقدر عصبانی نباش. تمنا چه فکری میکنه وقتی به عیادت مامانش نیای؟ هر چی فکر میکنه بذار بکنه. من بهت گفتم دیگه من با زن تو عضوی از خانواده‌اش هیچ رابطه و نسبتی ندارم. فهمیدی؟ به درک. الو مامان. هی این مامانم تو عصبانیت اصلا فکرش کار نمیکنه. اگه تمنا جون ازم بپرسه که چرا خانواده‌ات نیومدن چی بهش بگم؟ یالا بیلو یه فکری بکن دیگه یالا.
علی تو ساکت وای میسی و مزخرفات اینو میشنوی؟ حالا که گیر افتاده همه یه تقصیرها رو گردن من میندازه. اوی دختری احمق، تو چی فکر میکنی؟ که هر تهمتی بخوای به من بزنی علی قبول میکنه؟ آره؟ علی من بهت دروغ نمیگم، بهم اعتماد کن. همه اون کارا رو عمه کرده. کافیه حسنا، بس کن. من هیچ وقت فکرشم نمیکردم که تو بتونی اینقدر پست باشی. علی حداقل به حرفش گوش کن. انی تو ساکت باش. تو نمیبینی اون دختره چجوری داره به مادر تهمت میزنه؟ همه ی دنیا میدونه من چقدر علی رو دوست دارم. علی کافیه دیگه، من دیگه تحملشو ندارم. این دختره رو طلاق بده و از دستش بگیر و بندازش بیرون. علی لطفاً بهم اعتماد کن. من علیه تو هیچ کاری نکردم. من فقط رفته بودم داداشو ببینم. من واقعا نمیدونستم اون بهت شلیک کرده. این دختره اینجوری حالیش نمیشه، مجبورم خودم بندازمش بیرون. یالا گم شو بیرون. داداش تو کجا رفته بودی؟ رفته بودم با تلفن صحبت کنم. چی شد؟ حال مامان دوباره بد شده بود. دوباره؟ اما دکتر بهش دارو تزریق کرده، فعلا بهتره. خدا رو شکر. تو به کی رفته بودی زنگ بزنی؟ داشتم با مامان صحبت میکردم. گفتم قضیه عمه رو بهش بگم، اما اون بیرون از شهره. گفت که خیلی زود برمیگرده. بیلو، مامان من خوب میشه نه؟ آره حتما خوب میشه، شما نگران نباشید. انشالله خوب میشه. تو چطور جرأت کردی تا اینجا بیای؟ ببین من میدونم این چیزی که تو دیدی فقط یه سوء تفاهمه، ولی استاد تو این قضیه هیچ تقصیری نداره. دیدی علی چطوری به فکر این همسرته؟ گم شو از اینجا، ما اصلا نمیخوایم حرفاتو بشنویم. تو یکی دهنتو ببن. تو اومدی تو خونه منو داری به خانواده من توهین میکنی؟ کدوم خانواده؟ این زن بزرگترین دشمنته. دیدی علی این نقشه این دوتاست. اینا دارن به هم تهمت میزنن، از اینجا بیرونشون کن. من تا وقتی بیگناهی خواهرمو ثابت نکنم من اینجا نمیرم بیرون. ولی ما با تو هیچ حرفی نداریم، پس از اینجا برو. نه خیر علی، تو پلیسو خبر کن، اینا اینجوری نمیخوام برن. تمنا جون آب بخورین. نه آب نمیخوام. آخه اینجوری که شما مریض میشین. از کی دارین گریه میکنین؟ بگیرینش. مامانم چطوره؟ معذرت میخوام، نتونستیم نجاتش بدیم. تمنا جون حالتون خوبه؟ آروم باشین. داداش از اینجا بریم وگرنه اینا پلیس رو صدا میکنن. نه حسنا نه، من تا وقتی بیگناهی خواهرمو ثابت نکنم من اینجا نمیرم بیرون.
نمیتونم تحمل کنم به خاطر من زندگی خواهرم از هم بپاشه. زندگی؟ چه زندگی؟ قبلا سر و سامون نگرفته بود، الانم سر و سامون نمیگیره. چون خیلی زود علی اینو طلاق میده و از این خونه بیرون میندازتش. بعدشم تو میدونی و این خواهره دوست داشتنیت. من تو زندگیم تا به حال زنی به این کثیفی ندیده بودم. از سکوت من سوء استفاده نکن، از این خونه برو بیرون. همین الان گام شو برو بیرون. اینجوری نه. تا وقتی بیگناهی خواهرم ثابت نشه من از این خونه بیرون نمیرم. فهمیدی چی میگم؟ تو نمیدونی این زن در حق چه کارایی که نکرده. تو فقط یه بار به حرفم گوش بده. من همه واقعیت رو بهت میگم. این اینجوری نمیره علی. من همین الان به پلیس زنگ میزنم. انی گوشی تو بده. من به پلیس زنگ میزنم. زود باش دیگه. داداش نه میخوام حرفاشو بشنوم. بیلو باز دوباره چی شده زنگ زدی؟ مامان گوش کن، عمه شایسته فوت کرد. الو مامان، صدامو میشنوی یا نه؟ آره میشنوم. مامان تو یه کاری بکن، یه راست بیا خونمون. در ضمن بابارم با خودت بیار. من هیچ جایی نمیام. مامان چی داری میگی؟ من گفتم که نمیام. نمیذارم از خونمونم کسی بیاد. مامان نشنیدی چی گفتم؟ عمه شایسته دیگه تو این دنیا نیست. بیلو من هم شنیدم هم فهمیدم چی گفتی. من قبلا باهات حرفامو زدم، حرفی نباشه. از خونه امام هیچکی اونجا نمیاد. وای مامان اگه تو نیایی مردم چه فکری میکنن؟ تمنا چه فکری میکنه؟ هر کی هر چی دلش میخواد بذار فکر کنه، به من اصلا ربطی نداره. من بهت گفتم من تو اون خونه اصلا پامو نمیذارم. یعنی مامان تو پسرت هم میخوای ول کنی؟ خدا نکنه این چه حرفیه؟ من چرا پسرمو ول کنم؟ خب خودت داری میگی که خونه من نمیخوای بیای. نه خیر، خونه تو حتما میام. ای بابا مامان من که اصلا حرفاتو نمیفهمم. پسر احمق دیوونه، اون خونه مال تو نیست. روزی که اون خونه مال تو بشه مامانت حتما میاد، اونم با خوشحالی و غرور تمام میاد. اما مامان ببین بیلو، نکنه تو دلت رام شده و اون تمنای هیله‌گر تو رو به دامش انداخته ها؟ نه مامان اصلا اینطوری نیست. آها درسته. پس من همون حرفی که بهت زدم و روش تمرکز کن باشه. اون خونه رو مال خودت کن، اون وقت من میام با خوشحالی تموم خونه پسرم میمونم. فهمیدی؟ باشه مامان، اما بازم فکراتو بکن. اگه امروز میومدی خیلی. شمیم هر تصمیمی بگیره پاش وای میسه. شنیدی چی گفتم؟ اینم بگم نیاز نیست به بابات زنگ بزنی خبر بدی، وگرنه اون نسبت فامیلیش دوباره یادش میاد. فهمیدم مامان. خب دیگه من قطع میکنم، تو کوچه دارم حرف میزنم، مردم نگام میکنم. برو خدافظ. به بابات زنگ نزنی. این پسر اعصاب منو خورد کرد. آدمای دیوونه. آی بیلو. اما علی تو بگو چی میخوای بگی؟ من میدونم که تلاش کردم تو رو بکشم، اما من با دشمنی نداشتم. من فقط به خاطر مینا این کارا رو انجام دادم. تو تمنا رو از کجا میشناسی؟ مینا نامزدم بود آقا. این عمتم بهم قول داده بود که واسه برگردوندن مینا پیشم بهم کمک کنه. این بهم گفت که مینا از خونه بیرون زده. منم اومدم و مینا رو دزدیدم. اگه اون روز تو سر نمی رسیدی امروز مینا زن من بود. واسه دزدیدن مینا این عمت با هم همکاری کرد. علی اینا همش دروغه.
پس بگو ببینم کی اون مواد مخدر رو تو ماشین علی گذاشته بود که اون با مینا عروسی نکنه؟ ها؟ اونم دروغه؟ علی، من همچین کاری نکردم. به هم اعتماد کن. ببینم اصلا فکر کردی که آخرین نفری که تو ماشینت بود کی بود؟ اون روزی که پلیسا جلوتو گرفتن کی بود؟ علی، من واقعا متاسفم که تو رو تو روز عروسیت دارم میبرم سر کار. واقعا متاسفم. منو تنها گذاشتی؟ مامان تو هم؟ به این فکر نکردی که دخترت بدون تو چطور زنده میمونه؟ به این فکر نکردی؟ تمنا جون، من میدونم که این غم خیلی بزرگیه، اما من کنارتون هستم. من پیشتونم. الان منو تنها بذار. بیرون شما رو کار دارن. من نمیخوام کسی رو ببینم. تمنا جون، میخواین چی کار کنین؟ جنازه مامانتون اون بیرونه. من میدونم که شما عمه رو خیلی دوست داشتین. منم عمه رو خیلی دوستش داشتم، ولی خب با سرنوشت که نمیشه جنگید. باشه، من خیلی اذیتتون نمی کنم، اما لطفاً بیاین بیرون. تمنا جون، من یه مقدار پول میخوام. چرا اینجوری نگاه میکنی علی؟ تو داستان ساختگی این آدم رو باور میکنی؟ آره؟ اگه به حرفم اعتماد نداری اون جناب سرگرد رو صدا بزن، ازش بپرسین چقدر بهش پول داده. بپرس. واقعا اگه اینا حقیقته چرا از اول نگفتی؟ حالا این داستان رو به خاطر نجات حسنا از خودت ساختی، نه؟ بگو. من همه این کارا رو واسه این کردم که مینا رو میخواستم، ولی حسنا خواهرمه. نمیتونم تحمل کنم به خاطر من زندگی حسنا نابود بشه. علی، من دارم بهت میگم این دوتا میخوان به من تهمت بزنن. این زنت میخواد با همدستی پسرعموش منو توی دام بندازه. من هیچ کاری نکردم. و تو چرا این دوتا رو از خونه بیرون نمیندازی؟ علی؟ علی؟ بیرون این همه آدم اومده، باید در شأن و منزلت شما ازشون پذیرایی بشه. باشه، از کیفم بردار. اون پولو که تو بیمارستان خرجش کردم. اگه میشه یه چک بهم بدین. ولی دست چکم پیشم نیست. من براتون آوردمش. بفرمایین. بیرون اون همه آدم گفتم کسی برش نداره، واسه همین پیش خودم نگهش داشتم. رقمشو ننوشتین؟ این چک سفید بیلو، خودت هر چقدر میخوای بنویس. حالا میتونی تنها بذاری؟
मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे ببین داداش علی، من میدونم وقتی یکی از عزیزات فریبت میده خیلی اذیت میشی. من بهت خیلی بد کردم درست، ولی الان تو شوهر خواهرمی و نمیتونم ببینم اتفاقی بین تو و خواهرم افتاده. هرچی میخواستی بگی رو گفتی؟ یالا حالا از اینجا برو. من میدونم که علی پسرم به من کاملا اعتماد داره. اون هیچ وقت به تو اعتماد نمیکنه. داداش بیا بریم. اما حسنا اینجا هیچ کس به حرفتون اعتماد نمیکنه و من بیشتر از این نمیتونم تحقیر شدنتون رو ببینم. صبر کن. علی تو چرا مانع رفتن اینا میشی؟ یعنی من دروغ میگم؟ تو به من اعتماد نداری؟ این دختری که 2 روزه اومده از عمد بیشتر برات عزیز شده؟ با تمام احترامی که براتون قائلم نمیتونم حرفتون رو باور کنم عمه. اما علی تو چی داری میگی؟ من چرا بهت دروغ بگم؟ باور کن من این عبدالقادر رو اصلا نمیشناسم. آره دیگه، این منو نمیشناسه، دروغم نمیگه. واسه همین من همه تماسهای تلفنیمو باهاش ضبط کردم. اون زنی که به برادرزادش رحم نمیکنه با من چطور میتونه صادق باشه؟ بشنو. مشکل تو چیه؟ چرا هر بار بهم زنگ میزنی و اذیتم میکنی؟ چی میخوای؟ به پلیس گزارش بدم؟ تو نمیتونی گزارش منو به پلیس بدی، چون خودت خوب میدونی اگه من گیر بیفتم تو هم حتما گیر میفتی. تهدیدم میکنی؟ اگه حرفم کجاش دروغه؟ اون مواد رو تو گذاشتی، بعد برادرزاده تو بازداشتگاه فرستادی. آره من علی رو فرستادم بازداشتگاه. خب که چی؟ تو هیچ وقت نمیتونی ثابتش کنی. اگه تو تلاش کردی کاری کنی برعکس من تو رو قاطی این پرونده میکنم. پول قدرت خیلی زیادی داره. منم خیلی پول دارم. تو فقط به من آدرس مینا رو بده، من باهات هیچ دعوایی ندارم. من نمیدونم، فهمیدی؟ اینو خاموشش کن، تمومش کنی مزخرفاتو. علی من دارم بهت میگم این نقشه این دوتاست. اینا دارن تو روز روشن به من تهمت میزنن. علی اینا حقیقت نداره. علی حرفمو گوش کن. نمیخوام دیگه چی بشنوم. بس کنید، بس کن دیگم. چقدر میخوای دروغ بگی؟ من راجع به شما چی فکر میکردم؟ شما با من چی کار کردی؟
خیلی ناراحت شدم وقتی از مرگ خاله با خبر شدم. تقدیر خداونده. چه مصیبتی. ولی چی کار میتونیم بکنیم؟ تمنا لطفاً مراقب خودت باش. لطفاً حواست به خودت باشه. مطمئنم خاله تا لحظه آخر که داشته میرفته نگرانت بوده. تا کی میخوای سوگواری کنی؟ من علی رو دیدم با اون همسرش خیلی خوشحاله. رافع لطفاً من نمیخوام در این مورد حرف بزنم. تا کی؟ آخه تا کی از حقیقت چشم پوشی میکنی؟ من میدونم، مطمئنم که تو هنوزم اون علی رو دوست داری. وگرنه چرا باید با همچین آدمی ازدواج کنی؟ چرا میخوای خودتو تنبیه کنی؟ رافع، این مسئله شخصی منه. من بهت اجازه نمیدم تو مسئله شخصیم دخالت کنی. و علیو هم خیلی وقت فراموش کردم. اما صورتت نشون میده که داری دروغ میگی. رافع، من اصلا حالم خوب نیست. باید استراحت کنم. امیدوارم ناراحت نشی. من چقدر دوستتون داشتم. شما رو جای مادرم میدونستم. ولی شما با من چی کار کردی؟ منو زنده کشتی. علی حرفمو گوش کن لطفا. من نمیخوام حرفتون رو بشنوم. از این خونه و از این زندگی زودتر برید بیرون. علی چی داری میگی؟ آره من درست میگم. درست میگم. شما ثروت من رو میخواستین مگه نه؟ چقدر پول میخواین بهم بگین؟ چقدر پول میخواین همه یه پولمو میتونین بگیرین. از خونه من برید بیرون. از امروز من با شما هیچ نسبتی ندارم. خونه تو؟ آره، خونه من. یعنی من تو این خونه هیچ حقی ندارم؟ نه، این حقو امروز شما از خودتون گرفتین. اگر نمیخواستین من با تمنا ازدواج کنم به من میگفتین. من حرفتون رو قبول میکردم. ولی چرا منو فریب دادین؟ بهم بگین، بهم جواب بدین. علی من از طرف مامان ازت معذرت میخوام. لطفا مامانمو ببخش. من نمیتونم ببخشمش. اگه اون از این خونه نمیره پس من میرم. من دیگه نمیخوام هیچ نسبتی باش داشته باشم. هیچ نسبتی. اما علی تو چطور میتونی با مامان همچین کاری کنی؟ مامانی من چه کاری که برات نکرده؟ کافیه اینی، کافیه. اگه این نمیخواد با هم هیچ نسبتی داشته باشه پس درسته، ما همینجا نمیمونیم. به خاطر من اصلا نیاز نیست پیش این التماس کنی دخترم. ما از اینجا میریم. شنیدی؟ ما داریم میریم. مامان تو کی هستی؟ شما کی هستی؟ من همونیم که داشتی بعدشو میگفتی. متوجه نمیشم. من شوهر تمنام. اوه، پس تو شوهر تمنایی. اون از چیه تو خوشش اومده؟
به تو چه ربطی داره؟ با تمنا داشتی در مورد چی حرف میزدی؟ این که یکی بهتر از تو هم میتونست پیدا کنه. چرا با تو ازدواج کرده؟ های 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 های، هیچ میدونی داری با کی حرف میزنی؟ اون منو دوست داره، واسه همینم با هم ازدواج کرده. اصلا معنی دوست داشتن رو میفهمی؟ خیلی واسه تمنا متاسفم. آی برو این حرفاتو به یکی دیگه بزن، نزار دهنمو باز کنم اون وقتی که برات گرون تموم میشه. آره دارم میبینم. داری زیادی حرف میزنی ها، برو بیرون، در خروجی اونوره. کار خوبی نمی‌کنی ها. حالا تو میخوای بهم بگی که چی درسته و چی غلط؟ اینجا خونه منه، از اینجا برو بیرون. یالا برو، دستتو بکش وگرنه به تمنا میگم ها. برو بابا، در حدی نیستی که تهدید کنی. برو بیرون، برو بیرون. آروم برو ببینم. آروم باش پهلوون. پشت سر من بد میگه پسره عوضی. ببین داداش علی، لطفاً منو ببخش. من باید کار خوبی نکردم، ولی من هر کاری که کردم به خاطر مینا بود و این وسط تو اومدی و اون اتفاق افتاد داداش. چرا خودتو مقصر میدونی؟ هرچی تو تقدیر آدم نوشته باشه همون میشه. ما آدم فقط وسیله ایم برای تقدیر. فقط مواظب این خواهرم باش. خوشحالی این خوشحالی منم هست. و حسنا تو هم منو ببخش، به خاطر من مجبور شدی حرفای خیلی بدی بشنوی. نه داداش، اگه امروز شما نبودین نمیدونم چی میشد. خوش باشی، هر دوتاتون خوش باشی و مواظب هم دیگه باشین. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला چقدر پول میخوای نمیان؟ همه پولمو میتونید بگید. از خونه من برید بیرون، برید بیرون. از امروز من با شما هیچ نسبتی ندارم. خونه تو؟ آره، خونه من. जिस जीत की थी ख्वाहिश یعنی من توی این خونه هیچ حقی ندارم؟ उस जीत से मैं हारा. این حقو امروز شما از خودتون گرفتید. सभी खोया मेरा कुछ समझ आए ना. اگر نمیخواستین من با تمنا ازدواج کنم به من میگفتین. दिल मेरा कितना बेचारा. من حرفتون رو قبول میکردم، ولی چرا منو فریب دادی؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे
हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. مامان دارین چی کار میکنین؟ واقعا دارین میرین؟ تو نشنیدی علی چی گفت؟ اوف مامان علی واقعا عصبانیه. یه چیزی گفت. تو چی داری میگی اینی؟ علی جلوی همه بهم توهین کرد. حالا من تو این خونه یه لحظه هم نمیمونم. اون چی فکر میکنه؟ ما نمیتونیم بدون اون زندگی کنیم. ما زندگی میکنیم، رو پای خودمونم وای میستیم. فهمیدی؟ اما مامان بس دیگه اینی. برو لباستو جمع کنه و چمدون تو ببند همین الان. آخه مامان اینی فقط برو چمدون تو ببند، ما میریم. ما خیلی وقت نداریم، باید فوری بریم. زود باش، برو. مینا مامان تمنا جون برات آب میوه آوردم. تا کی میخواین گریه کنین؟ شما از دیروز هیچی نخوردین، اینجوری که مریض میشین. من بدون مامانم چطور زندگی کنم؟ من میدونم که غمتون خیلی بزرگه، اما شما باید مراقب خودتونم باشین. واسه کی؟ من دیگه دلیلی واسه این زندگی ندارم. تمنا جون این حرفو نزنین. من که هستم و هزاران طرفدارتون. ببینین هر کسی به وقتش از این دنیا میره. واسه رفتن کسی نمیشه زندگی خودتو نابود کنی. چرا اینجوری نگاه میکنین؟ همینجوری. آب میوه‌تون رو بخورین. اینم باقی مونده پولتون. رسیدای همه چی رو دارم. اینو پیش خودت نگه دار. من نگهش دارم؟ من تا به امروز خیلی بهت شک کردم. اگه ممکنه منو ببخش. این چه حرفیه که میزنین؟ این پول خیلی زیاده. پیش خودتون باشه بهتره. نه، از این به بعد مسئولیت این خونه با توه. حتی از این به بعد مسئول حسابای منم باش. باشه. باشه. اگه شما اینطور میخواین قبول میکنم. غذاتون رو بیارم؟ نه، من اشتها ندارم. فقط میخوام تنها بمونم، یه خورده استراحت کنم. باشه، اما گریه نکنین. اینجوری روح عمه اذیت میشه. چند بار نصیحتتون کردم ولی شما به هیچ حرفم گوش ندادین. خجالت میکشم که شما رو مامان صدا میزنم. شما تلاش کردین که علیو بکشین. تو خجالت میکشی به من مامان بگی؟ پس برو از علی معذرت خواهی کن.
حتما میبخشتت. منم که هیچی. من تنهایی یه جایی واسه موندن پیدا میکنم. میرم خودم. اما مامان شما میتونین از علی معذرت خواهی کنین. هرچی نباشه کارهای بدی در حقش کردین. من و معذرت به هیچ وجه. من واسه اون خودم رو فدا کردم. چه کارایی که به خاطرش نکردم و اون منو از این خونه بیرون کرد. من هیچ وقت فکر نمی کردم همچین کنه. مردم راست میگن. بچه خود آدم فرق میکنه. اگه بچه خود آدم از مامان گفتن خجالت میکشه پس درسته. تو هم همه یه نسبت رو روابطمون رو با هم دیگه تموم کنیم ها؟ مامان من هیچ وقت شما رو تنها نمیذارم. من فقط دارم اینو بهتون میگم که شما در حق علی خیلی بد کردین. چی؟ من بد کردم؟ من که فقط به عبدالقادر گفته بودم تمنا رو بدوزه. حالا اگه عبدالقادر به اون شلیک کرده پس شده تقصیر من؟ آره؟ بگو. من اگه تقصیر دارم فقط همین قدره. من که از بچگیت میخواستم تو با علی ازدواج کنی. به خاطر همین وقتی علی یکی دیگر رو تو این خونه عروس آورد پس من چه جوری میتونستم تحمل کنم؟ من هر کاری کردم به خاطر تو بود فقط. علی تو چی کار کردی؟ از من داری میپرسی؟ من چی کار کردم؟ اونم که از مادرم بیشتر دوستش داشتم. اون با من چی کار کرد؟ فریبم داد. آخه تقصیر من چی بود؟ من چه تقصیری داشتم؟ تو دوست داشتنش من چیزی کم گذاشتم؟ تو بگو. نه علی نه، از اون فقط یه اشتباه سر زد. ببین وقتی ما بچه های اشتباهی میکردیم بزرگترها ما رو میبخشیدن، مگه نه؟ پس وقتی بزرگترها اشتباه میکنن ما نمیتونیم ببخشیمشون؟ این اشتباه بخشیدن نداره. لطفاً علی، عمه داره وسایلشو جمع میکنه میره، لطفاً مانعش شو. اینو تو میگی با وجود اینکه همه چیو میدونی؟ تو دل بزرگی داری، من نه. من نمیتونم اونو ببخشم هیچ وقت. اما علی اون کجا بره؟ اون تو رو بزرگ کرده، حواسش بهت بوده، امروز هر چی که هستی به خاطر اون بوده. آره درست گفتی. همین زخمی که به قلبم زده شده مقصرش عممه. من توی زندگی شکستم، باختم فقط و فقط به خاطر اون. مگه اشتباه من چی بود؟ اینکه من اونو به جای پدر و مادرم میدونستم؟ ها؟ به اون اعتماد کردم ولی اون در عوض بهم چی داد؟ من اون فریب داد. ممکنه ازش اشتباه سر زده باشه. اشتباه نه بلکه نقشه. تو حرفای عبدالقادر رو نشنیدی؟ اونی که زندگی منو نابود کرد غریبه نبود بلکه عمه من بود.
این کار رو واسه چی کرده؟ واسه ثروت؟ برای پول؟ اما مثلا پول میخواست من بهش میدادم، من جونم رو بهش میدادم، تمام زندگیم رو بهش میدادم. اما الان نه. الان من حتی نمیتونم ازش بگذرم و به راحتی ببخشمش. علی لطفاً اونو ببخش، لطفاً. منو تنها بذار استاد، لطفاً تنها بذار. میشه از این خونه نرید لطفاً؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدی که بدبختی منو ببینی؟ نه من فقط. ساکت شو. این کارا رو تو به خاطر پسر عمود انجام دادی مگه نه؟ منم چقدر دیوونه بودم، فریب مظلومیت تو خوردم. یادت باشه این کارایی رو که تو انجام دادی تاوانش رو حتما یه روزی پس میدی. عمه لطفاً از این خونه نرید، شما بزرگ این خونه اید. علی واقعا بهتون نیاز داره، اون مگه جز شما کیو داره؟ تو نیازی نیستی که اینجوری نقش بازی کنی، فهمیدی؟ تو که دیگه عزیز دردونه ی علی شدی، پس چرا این حرفا رو به من میزنی؟ عمه شما هرچی میخواین به من بگین، اما فقط یه بار به این فکر کنید که علی خیلی دوستتون داره. اون شما رو به جای پدر مادرش میدونه، اون نمیتونه بدون شما زندگی کنه. واقعا؟ اگه اینجوریه پس علی کجاست؟ نیومد نه؟ واسه این که تو انقدر تو دلش علیه من نفرت کاشتی که اون نمیخواد قیافه منو ببینه؟ کافیه، من دیگه تو این خونه جایی ندارم. عمه لطفاً. چیو میخوای ثابت کنی ها؟ من کاملا مطمئنم که اینا همش نقشه توه. تو خیلی نقشه خوبی ریختی، خیلی خیلی مبارکت باشه حسنم. خیلی نقشه خوبی بود، خیلی خوب بازی کردی، خیلی خوب بازی کردی. مامان ببینینی من نمیخوام هیچ حرفی بزنم. علی تو چطور میتونی؟ مامان خیلی ناراحته، لطفاً درکش کن. از اولش باید به اینجای کار فکر میکرد. علی تو همه چی رو فراموش کردی. مامان با چه محبتی بزرگت کرد، تو که بدون اون یه لحظه هم نمیتونستی بمونی. نتیجه محبتشو باید اینجوری ازم میگرفت. بگو، جواب بده دیگه. نی علی لطفاً مامانو ببخش، ما از اینجا کجا بریم؟ ببینم اینی تو همین ماجراها رو میدونستی؟
این که روز عروسیم تو ماشین مواد مخدر گذاشته، یکی رو گفته بهم شلیک کنه. سکوتت به این معنیه که میدونستی. حالا با چه روی اومدی پیشمان؟ علی من از طرف مامان ازت معذرت میخوام لطفاً. من به معذرت خواهی نیازی ندارم منی. من اگه بخوامم نمیتونم ببخشمش. من از خودم عصبانیم. اون زندگی منو بازیچه خودش کرده بود. حتی یه بارم به فکر من نبود. حتی یه بار. علی اون الانم خیلی دوستت داره. بس کننی. کسی که دوستت داشته باشه اینجوری نمیکنه. خب به هر حال من براتون پول میفرستم باشه؟ مراقب خودتون باشید. ما صدقه تو رو نمیخوایم. اگه تو نمیخوای با همون رابطه داشته باشی پس درست نیست ما هم اینجا بمونیم. اون پول تو پیش خودت نگه دار. ما ازت هیچی نمیخوایم. علی لطفاً مانع عمه شو داره میره. لطفاً ببین تو که میدونی اون دوستت داره. لطفاً اون هر کاری کرده ناخواسته بوده. لطفاً مانع شو. علی لطفاً به من نگاه کن. لطفاً مانع شو. آقا اونا کجا رو دارن برن؟ لطفاً علی لطفاً به حرفم گوش کن. عمه لطفاً نرید. عمه لطفاً وایسید. خواهش میکنم. حسنا ولم کن دیگه دیره. ولم کن. عمه لطفاً برگردین. اون الان عصبانیه. لطفاً درکش کنید عمه. خواهش. کافیه. همه چی تموم شد. رابطه من با این خونه با همتون دیگه تموم شد. من و انی دیگه هیچ کیو نمیشناسیم. انی دخترم. انی لطفاً به عمه بفهمون. علی دارن میرن. لطفاً ببین دارن میرن. من میدونم که بعداً اذیت میشی. لطفاً علی نذار برن. اونا دارن میرن علی. خواهش میکنم. عمه علی لطفاً وایسا. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा